سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به نصب و بررسی توزیع زورین او اس بپردازیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشور ایرلند بوده، بر پایه دبیان و اوبونتو هستش و فقط از معماری x8664 پشتیبانی میکنه. همچنین این توزیع واسه کسایی که به تازگی میخوان وارد دنیای لینوکس بشن هم توزیع مناسبیه و ما به همراه میزکارهای گنوم و XFCE میتونیم این توزیع رو نصب بکنیم. منتها قبل از اینکه بریم سراغ نصب و بررسی این توزیع، اجازه بدین درباره نسخه های مختلفی که واسه این توزیع وجود داره توضیحاتی رو خدمتتون ارائه بدم. ما 3 تا نسخه اصلی پرو، کور و ایژوکیشن واسه این توزیع داریم. البته نسخه های دیگه مثل نسخه های لایت هم داره این توزیع که البته ما زیاد برامون مهم نیست و 3 تا نسخه اصلیش همین نسخه های پرو، کور و ایژوکیشن هستن که نسخه پرو پولیه، اما 2 تا نسخه کور و ایژوکیشن رایگان هستن. حالا این نسخه ها چه تفاوت‌هایی با هم دیگه دارن؟ در واقع واسه بیشتر افراد نسخه کور کافیه و جوابشون رو میده، اما نسخه پرو یک سری ویژگی‌های اضافی رو هم در اختیار شما قرار میده. برای نمونه یکی از مهمترین ویژگی‌هاش محیط‌های میز کار مختلفه که در اختیار شما قرار میده. برای نمونه شما میتونید میز کاری که در واقع توی زورین او اس دارید رو اگه نسخه که نصب کردید پرو باشه شبیه بکنید به میز کار مک او اس یا ویندوز 11 یا کروم او اس یا سیستم حامل های مختلف دیگه که حالا خیلی ویژگی کاربردی نیست. اینجا اوبونتو و لینوکس مینت رو هم آورده که خب اوبونتو از میز کار گنوم استفاده میکنه و خود این توزیع هم از میز کار گنوم داره استفاده میکنه، یعنی ذاتاً تقریبا میشه گفت که همون محیط اوبونتو رو در اختیارتون قرار میده، ولی باز هم جزو این 8 تا قالب‌های میز کاری که داره آوردتش، در صورتی که خب منطقی نیست این کار. حالا مک او اس و ویندوز 11 رو میپذیریم ولی اوبونتو رو که آورده زیاد جالب نیست. ولی به هر حال نسخه پروش خیلی امکانات خفنی رو به ما ارائه نمیده، چون که در نهایت میز کاری که شما نصب میکنید یا گنوم یا XFCE و توی نسخه پرو شما فقط همون میز کار گنوم یا XFCE که دارید رو میتونید شبیه به مک او اس یا ویندوز 11 بکنید و دقیقاً همون میز کاری که مک او اس برای نمونه داره رو شما نمیتونید نصب بکنید و حتی با نسخه پرو هم در اختیارتون قرار نمیگیره. پس واسه ما همون نسخه کور کافیه. حالا یه نسخه ایژوکیشن هم داریم که به ما یه سری ویژگی‌های اضافی میده، مثلا یه سری نرم افزارهای اضافی مخصوص تحصیل توش تعبیه شده که مخصوص مدارس و برای دانش آموزان در واقع مناسبه. واسه ما همین نسخه کور کفایت میکنه که من همین نسخه کور رو بارگیری کردم و اینجا اجازه بدین که ماشین مجازیمون رو ایجاد بکنیم و نسخه کور از زورین او اس رو نصب بکنیم. خب ما توی این مرحله لینوکس رو انتخاب میکنیم و اینجا اوبونتو 64 بیت یا دبیان 64 بیت رو انتخاب میکنیم که من ترجیح همینه که دبیان 64 بیت رو به این شکل انتخاب بکنم و حالا نکست رو میزنیم و اسمش رو هم مینویسیم به این شکل زورین او اس و توی این مرحله هم 20 گیگ فضا بهش اختصاص میدیم و میایم یک مقدار رم بیشتر و تعداد پردازنده های بیشتری رو هم بهش اختصاص میدیم و منتظر میمونیم که ماشین مجازیمون ساخته بشه. حالا بعد از اینکه ماشین مجازیمون ساخته میشه میایم و روشنش میکنیم و تمام صفحهش هم میکنیم. خب حالا اینجا میایم همین گزینه ترای اور اینستال زورین او اس رو انتخاب میکنیم. خب دوستان الان نصب کنندش برای ما باز شده و ما اینجا زبان رو میتونیم انتخاب بکنیم که روی همین انگلیسی میذاریم بمونه و میریم که مراحل نصب رو شروع بکنیم. خب حالا اینجا کانتینیو رو میزنیم و توی این مرحله خب ما خیلی نصبمون نمیخوایم طولانی بشه و مدت زمان زیادی طول بکشه، واسه همین این گزینه رو خاموش میکنیم که
در هنگام نصب به روزرسانی اگه وجود داشت اونها رو بارگیری نکنه و این رو هم خاموش میکنیم که البته شما اگه میخواید روی رایانه واقعی نصبش بکنید حتما بهتره که روشن بذارید بمونتش و به این شکل کانتینیو رو میزنیم. خب حالا تصویر برای ما به صورت خودکار تمام صفحه هم میشه که اتفاق جالبیه. خب حالا همین گزینه Erase Disk and Install Zorin OS میذاریم که انتخاب شده بمونه و با زدن روی این دکمه عملیات نصب رو آغاز میکنیم. البته قبلش باید ترجیحاتی که انتخاب کردیم رو تایید بکنیم و کانتینیو رو بزنیم تا عملیات نصب آغاز بشه. خب جالبه همچنان باز هم نصب شروع نشد و اینجا ازمون میخواد که کشورمون انتخاب بکنیم که خودش به درستی انتخاب کرده و ما کانتینیو رو میزنیم و امیدواریم که بالاخره الان نصب شروع بشه. خب باز هم شروع نمیشه و ما یه اسمی وارد میکنیم. حالا هر اسمی میتونه باشه، برای نمونه یوزر من وارد میکنم طبق معمول به این شکل و یه گذرواژه‌ای هم میتونیم وارد بکنیم که اگه به ما اجازه بده من یه گذرواژه ساده ای رو اینجا وارد میکنم و به این شکل کانتینیو رو میزنیم. خب حالا بالاخره نصب ما شروع شد و میتونیم با زدن روی این گزینه جزئیات بیشتری هم از نصب ببینیم. خب دوستان نصب کامل شد و ریستارت رو انجام میدیم تا توزیعمون رو به صورت نصب شده داشته باشیم و به بررسیش بپردازیم. خب حالا توی این مرحله میایم اینجا توی بخش ستینگز و توی ستینگز میایم توی CD DVD و اینجا اینو میذاریم روی Use Physical Drive و اوکی رو میزنیم. حالا به این شکل میایم انتر رو میزنیم. خب دوستان مثل این که با زورین OS با مشکل مواجه شدیم و الان مدت زمان زیادیه که ما هیچ تصویری عملا نداریم. حالا به هر حال من یه بار ریستارتش میکنم ببینم که برطرف میشه مشکل یا نه. خب دوستان الان مدت زمان زیادیه که ما همینجا موندیم. الان چند روز از ضبط اولیه نماوا گذشته و من بعد از تلاشی دیگر موفق شدم که بالاخره زورین OS رو بیارم بالا و به این شکل الان ما میتونیم ازش استفاده بکنیم و به بررسیش بپردازیم. حالا نکته جالبی که همین اول به چشم میخوره اینه که این توزیع برخلاف بقیه توزیع ها به جای فایرفاکس از مرورگر بریو به عنوان مرورگر پیش‌فرض خودش استفاده میکنه. حالا من هر دوتا مرورگر فایرفاکس و بریو رو قبول دارم و به نظرم هر دوتاشون خوبن، ولی به هر حال حالا این توزیع ترجیح داده که از بریو استفاده بکنه. اکثر توزیع های لینوکسی در حال حاضر ترجیح میدن که مرورگر فایرفاکس رو به عنوان مرورگر پیش‌فرض خودشون داشته باشن. محیط در واقع خیلی خوبی داره، میشه گفت که گنوم رو خیلی خوب سفارشی سازی کرده در نگاه اول و یه محیط جمع و جور و زیبایی. حالا ما میتونیم تنظیماتش رو هم باز بکنیم که جزئیات بیشتری رو بتونیم در بیاریم از محیطش، ولی خب در کنار زیبا بودن محیطش حجم محیطش هم زیاده و یه مقدار سنگینه دیگه. حالا ما چون توی ماشین مجازی هستیم این سنگینیش باعث میشه که عملکرد خیلی خیلی کندی رو داشته باشیم، ولی با این حال روی رایانه‌های واقعی فکر نمی کنم که مشکلی به وجود بیاد. حالا به هر حال
من الان تنظیمات رو باز کردم ولی هنوز باز نشده. حالا من برای نمونه کاوشگر پروندهش رو هم میتونم باز بکنم تا تنظیماتش باز میشه ما شاید بتونیم کاوشگر پروندهش رو داشته باشیم. بیش از حد کنده و با اینکه اینقدر کندی رو شما روی رایانه‌های واقعی تجربه نخواهید کرد، ولی باز هم به عنوان یک توزیع لینوکسی اینقدر سنگین بودن میتونه یه نقطه ضعف باشه برای توزیع. حالا به هر حال مثل این که بالاخره تنظیماتش داره برای ما باز میشه و مثل این که بالاخره کاوشگر پروندهش هم میخواد که باز بشه. یه نکته دیگه ای که وجود داره اینجا اینه که محیط این توزیع به ویندوز شباهت بیشتری داره و همه چیش این پایین قرار گرفته دیگه. برای نمونه دکمه های مربوط به پاور و اینا این بالا قرار ندارن و الان بالاخره ما اینجا تنظیمات رو داریم. محیطش خیلی زیباست ولی بیش از اندازه سنگینه و این یکی از نقاط منفیش میتونه باشه به نظر من که هست و انقدر سنگین بودن برای یک توزیع لینوکسی منطقی نیست. حالا اینم کاوشگر پروندهشه. در کل همون محیط گنوم رو ما اینجا داریم به خاطر اینکه میزه کارا یکی هن ولی به صورت سفارشی سازی شده. یعنی تیم توسعه زورین او اس اومدن همون محیط گنومی که توی اوبونتو داریم رو یه مقدار سفارشی سازی کردن و برای نمونه رنگا رو تغییر دادن یا مثلا هر چی که این بالا بوده رو حذف کردن و همه چیزو فقط همین پایین گذاشتن و به این شکل ما داریم. ولی خب عملا نمیتونیم استفاده بکنیم دیگه. فوق‌العاده توزیع سنگینیه. بسیار بسیار سپاسگزارم که توی این نماوا همراه من بودید. خوشحال میشم اگر نظری راجع به این توضیح دارید حتما توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید. اگه نماوا به نظرتون مفید بود و از کیفیت مطلوبی برخوردار بود ممنون میشم که بپسندیدش و در نهایت اگه دوست داشتید توی کانال هم میتونید مشترک بشید. تا نماواهای بعدی خدایا رو نگهدارتون.